بسم الله الرحمن الرحیم. سرخط خبرها. عزاداری شیعیان و عاشقان امام جواد علیه السلام در حرم کاظمین. بالا گرفتن واکنش ها به اظهارات محسن عراقی در خصوص حوزه علمیه. دیدار اساتید و طلاب حوزه علمیه ابن فهد حلی شهر مقدس کربلا با آیت الله سید حسین شیرازی. و آغاز فعالیت بعثه آیت الله العظمی شیرازی در مکه مکرمه. با سلام بر حضرت ابوعبدالله الحسین علیه السلام و درود بر شما بینندگان گرامی. شهادت نهمین پیشوای مسلمانان جهان امام جواد علیه السلام را به محضر حضرت مهدی عجل الله تعالی فرجه الشریف و همچنین شما بینندگان اخبار شیعه تعزیت عرض می کنم. آستان مقدس کاظمی اعلام کرد که شب گذشته و امروز میلیون ها شیعه و عاشق اهل بیت عصمت و طهارت علیهم السلام از شهرها و استانهای مختلف عراق با حضور در حرم مطهر و منور امام کاظم و امام جواد علیهم السلام به زیارت و عزاداری در سوی امام محمد جواد علیه السلام پرداختند. به گفته مسئولان آستان مقدس کاظمی، در میان این زائران و عزاداران زائرانی از خارج از عراق نیز به چشم می‌خورد. برخی زائران در گفتگو با خبرنگار اعزامی خبرگزاری اخبار شیعه به حرم کاظمی از حال و هوای اندوهگین حرم مطهر سخن گفته و درباره حس و حالی که در این زمان دارند سخن گفتند. مشاهدات خبرنگار اخبار شیعه حاکی از آن است که در گوشه و کنار حرم مطهر کاظمی شیفتگان و عاشقان اهل بیت عصمت و طهارت علیهم السلام در سوی امام جواد علیه السلام عزاداری و سینه زنی می کردند و روزه می خواندند. لازم به ذکر است به همین مناسبت مجموعه رسانه امام حسین علیه السلام در 6 شبکه خود و به 5 زبان برنامه هایی را تولید و پخش کرده و می کند و از حرم مطهر امام کاظم و امام جواد علیه السلام نیز پخش زنده دارد. محسن عراقی از اعضای تشکل حکومتی جامعه مدرسین حوزه علمیه قم در اظهار نظری گفته است که کار اصلی حوزه علمیه دخالت در سیاست است. این اظهارات واکنش‌های گسترده‌ای را در فضای مجازی در پی داشت. ابتدا به گزارش همکارم سعید بهاری در این زمینه توجه فرمایید. چهل و هفت سال پس از استقرار نظام ولایت فقیه که خود را برآمده از حوزه های علمیه شیعه معرفی می کردند، همچنان دغدغه حاکمان نظام ایران ورود حوزه های علمیه و مراجع تقلید به سیاست است. این در حالی است که مراجع تقلید مستقل شیعه در طول این سالها از حصر و فشار و تزریق حکومت در امان نبودند و نه تنها در این دوره که در طول تاریخ حوزه علمیه خود را وامدار هیچ حکومتی نساختند. به تازگی اما محسن عراقی از اعضای تشکل حکومتی جامعه مدرسین حوزه علمیه قم که پیش از این در اظهاراتی خواستار تسریع و افزایش صدور احکام اعدام معترضان شده بود، گفته است که کار اصلی حوزه علمیه دخالت در سیاست است. خبرگزاری رسا گزارش داد که ایشان گفته است کسی که ادعای فقاهت دارد و میگوید که حوزه نباید در سیاست دخالت کند، آیا نمیفهمد که حوزه علمیه کار اصلیش دخالت در سیاست است؟ اگر کسی بگوید که حوزه از سیاست جداست، میداند که دروغ میگوید و معذالک چیزی را که درست نیست برای مردم بیان میکند.
این اظهارات محسن عراکی با واکنش‌های گسترده کاربران فضای مجازی مواجه شد و بسیاری از کاربران ویدیویی از بیانات آیت الله العظمى وحید خراسانی در این زمینه را بازنشر کردند که ایشان تأکید می‌فرمایند حوزه متعلق به خداست و نه زید و عمرو، و در حوزه باید فقط از خدا و ولی امر حضرت صاحب الزمان عجل الله تعالی فرجه و شریف گفته شود. من و تو که هستیم، اینها همه باید قلم بطلان برش کشیده بشه. حوزه فقط دو کلمه، خدا ولی است صاحب امر. این حوزه باید مستقل از کل شخص، از کل شخصیت، از تمام سیاست، از تمام مقامات برکنار، فقط فانی در خدا و امام زمان. محسن عراکی که سالها نماینده رهبر ایران در انگلستان بود، در اعتراضات اخیر نیز گفته بود کسانی که در جمعی شرکت می کنند که یک نفر از آن جمع اقدام به کشتن یا سوزاندن یا هتک حرمت مسلمانی می کند، همه آن جمع محارب حساب می شوند. نه تنها کسی که مستقیما اقدام به قتل یا اقدام به آتش سوزی یا اقدام به ایجاد رعب کرده است، بلکه همه آن جمع به عنوان مفسد فل ارض و محارب به شمار می آیند و حکومت اسلامی می تواند همه افراد آن جمع را به جرم محاربه و به جرم افساد فل ارض محاکمه کند. چند ماه پیش نیز حجت الاسلام شیخ حسین انصاریان در اظهاراتی کار فعلی حوزه‌های علمیه در ایران را تربیت نوکر برای دولت دانستند و ضمن انتقاد به مدیران حوزه علمیه قم نسبت به وضع کنونی و آینده حوزه‌های علمیه اظهار نگرانی کردند. ما اون چه در این حوزه داریم مصرف می‌کنیم، درصد بالایش نوکر برای دولت داریم میسازیم. پس دولت امام زمان چی شد؟ پس محراب و منبر چی شد؟ آینده مسند با عظمت مرجعیت که بالاترین امتیاز شیعه است، اون چی شد؟ حضرت آیت الله العظمى سید صادق حسینی شیرازی نیز همواره بر استقلال حوزه‌های علمیه شیعه در تمامی کشورهای اسلامی از نظام‌های سیاسی حاکم و عدم جواز دخالت نظام‌های سیاسی در امور حوزه‌های علمیه و مراجع عظام و روحانیون و علما تأکید فرمودند. سعید بهاری، اخبار شیعه. آرش هنرور شجاعی، پژوهشگر دینی و تحلیلگر سیاسی از آنکارا با ما همراه هستند. آقای شجاعی سلام علیکم، وقت شما بخیر. شما همه دستاندرکاران و بینندگان و شنوندگان عزیز. عرض ادب آقای شجاعی. آقای شجاعی، چرا نظام ایران همچنان به دنبال ترغیب و تشویق طلاب و روحانیون برای ورود به سیاست است؟ آیا تلاش های 40 ساله به نتیجه نرسیده است؟ بفرمایید. من با یک مقدمه آغاز میکنم. ببینید، شیعه از زمان شکلگیری به صورت یک جریان و ظهور و بروزش در دوره خلفا، همواره مبانی سیاسی و اجتماعی خودش رو مقدم بر عمل و کنش سیاسی حاکمان مطرح میکرده، در حالی که در اهل سنت این به عکسه و به سبب دخیل بودن علما در حکومت خلفا با عناوینی مثل قاضی، قاضی القضات، شیخ الاسلام، مفتی و هر چیز دیگه، اینها در کنار حضور سخت افزاریشون در داخل بدنه حکومت، یک حضور نرم افزاری در مجالس و محافل و دربارها و مدارس داشتند که در اون به توجیهگر عمل و کنش سیاسی خلفا و صاحب منصبان تنزل یافته بودند. مثلا نظریات حل و عقد، استخلاف، شورا و استیلا
هر کدوم مؤخر از کنش سیاسی برای توجیه و مشروعیت بخشیه به اون و انواع انتقال قدرت در میان صحابه پیامبر تبدیل شدن و صورت بندی شدن. اما در تاریخ تفکر شیعی همواره نظریات سیاسی مقدم بر کنش‌های سیاسی بوده و البته شیعه خب قوه قاهره هم نداشته، ولی دخالت‌های علمای شیعه حداقل بگیریم از زمان قیام تنباکو تا ثورت العشرین تا مشروعیت تا نهضت ملی شدن صنعت نفت به عنوان مثال همه بر اساس یک قاعده فقهی پیشینی، یعنی قاعده نفی سبیل بوده به عنوان مثال، و خطاب روحانیت به دولت‌ها و ملت‌ها همواره تبیین مخالفت کنش‌ها و گفتارهای سیاسی با اصول اسلامی بود. اما با رخ دادن انقلاب 57 این امر، یعنی تقدم تفکر سیاسی شیعه و استقلال روحانیت شیعه، تا حدی فرو ریخت و روحانیونی حضور سخت افزاری و اجرایی در بدن حکومت پیدا کردند و روحانیونی با حضور و ظهور نرم افزاری در درون حوزه‌ها کنش‌های سیاسی حاکمیت رو توجیه کردند و نظریاتی رو صورت بندی کردند تا به اونها مشروعیت ببخشند. بنابراین روحانیت پیرو آیت الله خمینی پشتوانه حکومت جمهوری اسلامی رو تشکیل داد و طبیعیه که بحران مشروعیت و مقبولیت حاکمیت جمهوری اسلامی و دولت که متکی به پشتوانه حوزه و روحانیت سیاسی انقلابی بوده، این بحران مشروعیتش تسری پیدا کرد به خود حوزه و روحانیت. و از اونجایی که با حضور رسانه‌های جدید و فضای مجازی و گسترش اخبار و اطلاع رسانی حالا صدای روحانیت سنتی و کلاسیک و صدای علمی طیف‌های مکتب نجف و کربلا هم شنیده میشه، حکومت جمهوری اسلامی بیش از همیشه نیازمند کسب آبرو و خرید شرف و تأمین مشروعیت خودش از داخل حوزه هاست و از سوی روحانیان، و در موازات مراجع مستقل و سنتی تمام تلاش حکومت بر مرجع تراشی حکومتی بوده در سه دهه اخیر و با صدها مؤسسه و پژوهشکده، نهادهای حوزوی دانشگاهی، صدها همایش، با بودجه‌های کلان دولتی حکومت تلاش کرده از حوزه علمی خوراکی مناسب هم برای مردم هنوز متشرع یا مؤمن و هم برای طلاب تازه وارد و فضلای جدید تأمین بکنه. یعنی هم خواهان نظریات پشتیبان حکومت و هم به دنبال افراد پشتیبانی که حاضر در حکومت باشن. و از سوی سعی میکنه صداهای معترض، منتقد و برانداز در حوزه رو خاموش کنه و از سوی با تشویق طیف‌های دارای گرایش به نظام به دخالت در سیاست، البته این دخالت فقط به معنای موافقت و حمایت هست، و از سوی دیگر عکس این قصه که سعی میکنه قشرهای سنتی و طیف مخالف رو با تقبیح سیاست به حجره ها و گفتمانهای گعده ها برگردونه، که اینجا البته مورد دخالت مخالفت میشه که حکومت نمیپسنده این صدای مخالف. این دلیل اصلیه که در این 14 حکومت جمهوری اسلامی همواره سعی کرده که طلبه ها و روحانیون و مراجع رو پاشون رو به صحنه سیاست بکشونه، البته به معنای مؤخر و به معنای توجیه کننده کنش های سیاسی حکومت. آقای شجاعی، منظور مشخص تر از دخالت در سیاست در اظهارات این عضو جامعه مدرسین چیه؟ آیا دخالت به معنی صرفا حمایت و فرمانبرداری است یا دخالت میتونه موضع انتقادی هم داشته باشه؟ بفرمایید. موضع انتقادی نمیتونه داشته باشه، چون ما میبینیم که از اول انقلاب مراجعی که موضع انتقادی داشتن، مثل ستحسن طباطبایی قومی، عرض کنم که آقای شریعت مداری، حتی آشفاهالدین محلاتی، آقای آل شبیر خاقانی، آقای سید محمد شیرازی، آقای سید صادق روحانی، آقای رستگارجوری، خیلی ها، آقای سید تقی طباطبایی قومی، اینها همه سرکوب شدن دقیقاً چون دخالتشون در سیاست یک صدای مخالف و انتقادی بود. و عرض کنم حضورتون که ببینید، مثلا آیت الله شریعت مداری یکی از مبانیش این بود که آقا شما آمدید یک چیزی تشکیل دادید به نام جمهوری اسلامی و یک حزب به نام حزب جمهوری اسلامی. خب آیندگان که تاریخ رو خواهند نوشت نمیگن آقای خمینی و آقای نمیدونم کیکی و کیکی این کارا رو کردن، میگن اسلام این کارها رو کرد. خب و چون تفسیر قرائت، یعنی قرائت رسمی جمهوری اسلامی از اسلام و تشیع به نحویه که پشتیبان خود این جمهوری اسلامی هست، طبیعتاً قرائت‌های دیگر رو، تفسیرهای دیگر رو، تقریرهای دیگر رو از اسلام نمی‌پذیریم. تشکر می‌کنم از شما آقای شجاعی.
جمعی از اساتید و طلاب حوزه علمیه ابن فهد حلی شهر مقدس کربلا که به شهر مقدس قم سفر کردند، با حضور در بیت بزرگ مرجع جهان تشیع آیت الله العظمی سید صادق حسینی شیرازی دامظله با فرزند معظم الله آیت الله سید حسین شیرازی حفظه الله دیدار کردند. در این دیدار که 22 ذی‌قعده 1444 هجری انجام شد، آیت الله سید حسین شیرازی برای حضار سخنرانی کرده و تیان بر ضرورت کسب علوم مختلف در کنار علوم حوزوی تاکید کرد. ایشان در ادامه افزود بر طلاب علوم دینی لازم است که علاوه بر علوم دینی به آموزش علم جامعه شناسی، سیاست، اقتصاد، مدیریت و غیره بپردازند، زیرا این علوم در مدیریت جامعه محوری است. آیت الله سید حسین شیرازی در این دیدار همچنین به موضوع عمل و اقدام‌های میدانی پرداخته و به نیاز شدید جامعه در عصر حاضر به حضور علمای دین و طلاب مؤمن تأکید کرد. نگاهی دوباره به مهمترین عناوین خبری. عزاداری شیعیان و عاشقان امام جواد علیه السلام در حرم کاظمین. بالا گرفتن واکنش ها به اظهارات محسن عراقی در خصوص حوزه علمیه. دیدار اساتید و طلاب حوزه علمیه ابن فهد حلی شهر مقدس کربلا با آیت الله سید حسین شیرازی. و در ادامه توافق حکومت پاکستان با یک گروه تروریستی. بعثه آیت الله العظمی سید صادق شیرازی در شهر مکه مکرمه راه اندازی و فعالیت خود را رسما آغاز کرد. آدرس این بعثه واقع در مکه العزیزیه شمالی خیابان هتل کنکورد مکه می باشد. لازم به ذکر از حدود 10 روز پیش بعثه آیت الله العظمی سید صادق شیرازی در شهر مدینه منوره راه اندازی شده بود و در طول این مدت اعضای آن برنامه ها و فعالیت های مختلفی را انجام دادند. استقبال از زائران حرم نبوی، شیعیان، مقلدین و علاقمندان به مرجعیت شیعه و نیز اعضای برخی از بعثه‌های مراجع اعظام تقلید از جمله برنامه‌های این بعثه در شهر مدینه منوره بود. همچنین در این مدت اعضای بعثه آیت الله العظمی شیرازی با حضور در بعثه برخی از مراجع تقلید با مسئولان این بعثه‌ها دیدار و گفتگو کردند. برگزاری نماز جماعت، پاسخ به سوالات شرعی، دینی و اعتقادی مراجع کنندگان نیز از دیگر فعالیت‌های بعثه مرجعیت شیعه در مدینه منوره بود. برنامه رو با چند خبر کوتاه ادامه می‌دهیم. یک نهاد امدادگر اسپانیایی 117 پناهجوی سوار بر یک قایق ناامن چوبی را در گذرگاه خطرناک در دریای مدیترانه نجات داد. این سازمان روز شنبه 27 خرداد در بیانیه نوشت که این پناهجویان پس از حرکت از بندر سابراتا در 30 کیلومتری سواحل لیبی نجات یافتند. به گزارش رویترز این پناهجویان عمدتاً اهل اریتره، سودان و لیبی هستند و در میان آنها 25 زن و یک پسر 3 ساله هم حضور دارند. خبر نجات این پناهجویان تنها 3 روز پس از واژگونی مرگبار یک قایق حامل صدها پناهجوی دیگر در سواحل یونان پخش شده است. در پی واژگون شدن این قایق در روز 24 خرداد دست کم 79 پناهجو جان دادند، 10 نفر نجات یافتند و شماری از سرنشینان آن ناپدید هستند.
در پی گرمای شدید، مرگ و میر و بستری شدن در بیمارستان‌ها در شمال هند رو به افزایش است. طی 3 روز گذشته حدود 90 نفر جان باختند و حدود 400 نفر نیز در بیمارستان ناحیه بالیا در اتار پرادش بستری شدند. مقامات گفتند که حتی تعداد بستری شدن افراد در بیمارستان‌های منطقه در حال افزایش است. در بیانیه‌ای که از سوی اداره بهداشت این ایالت صادر شده، آمده است که 23 نفر در 25 خرداد جان خود را از دست دادند، در حالی که 21 نفر دیگر تا بعد از ظهر 26 خرداد جان باختند. روز شنبه 27 خرداد نیز 10 مورد مرگ در بالیا و 35 مورد مرگ ناشی از گرمای شدید دیگر در پانتا گزارش شده است. گرمای شدید در اتار پرادش هند باعث قطع برق و توقف دسترسی ساکنان به آب و سیستم‌های خنک کننده هوا شده و این موضوع در برخی نقاط باعث برپایی تظاهرات خیابانی هم شده است. منابع محلی در استان هرات در غرب افغانستان میگویند که در پی آتش‌سوزی بامداد روز شنبه 27 خرداد در مرکز تجاری قصر هرات خسارت هنگفت مالی به مغازه‌داران وارد شده و 300 مغازه به گونه کامل در آتش سوخته است. به گفته مغازه‌داران این مرکز تجاری، نزدیک به 100 غرفه سیار در این مرکز نیز در آتش سوخته است و هنوز خسارات مالی ناشی از این آتش سوزی به صورت دقیق برآورده نشده است. مغازه‌داران میگویند تعداد کارمندان آتش نشانی برای مهار این آتش سوزی ناکافی بود و به همین دلیل آتش به تمام بخش‌های این مرکز تجاری سرایت کرد و همه مغازه‌ها در آتش سوختند. اتصالی برق علت این رویداد گفته شده است. دفتر بزرگ مرجع جهان تشیع آیت الله العظمی سید صادق حسینی شیرازی در شهر مزار شریف کشور افغانستان فعالیت خیریه دیگری را در این شهر به اجرا گذاشت. این دفتر طی اقدامی در روز 26 ذی القعده 1444 در میان ده ها خانواده از طلاب حوزه علمیه حضرت امام صادق علیه السلام گوشت قربانی توزیع کرد. اقدام مذکور در پی 15 مرحله از اجرای پروژه قربانی کردن گوسفند به نیت سلامتی و تعجیل در فرج حضرت ولی عصر عجل الله تعالی فرجه الشریف صورت گرفت. حکومت پاکستان با تحریک لبیک پاکستان که در سال 2021 این گروه افراطی را تروریستی اعلام کرده بود توافقنامه امضا کرده است. طبق این توافق حکومت پاکستان پلیس ویژه برای مبارزه با توهین به مقدسات در چارچوب پلیس فدرال این کشور ایجاد می کند. تحریک لبیک پاکستان یک گروه افراطی است. این گروه در زمان نخست وزیری عمران خان به عنوان گروه تروریستی شناخته شده و فعالیت‌های رسانه‌ای این گروه نیز ممنوع شد. بر اساس توافقنامه جدید، حکومت پاکستان به این گروه تعهد داده است که ممنوعیت رسانه‌ای این گروه را بردارد و تمام اتهاماتی را که علیه اعضای این گروه وارد است پس بگیرد. حکومت پاکستان در این سند گفته است که تحریک لبیک پاکستان را دیگر به عنوان یک گروه تروریستی نمی‌شناسد. برخی از کارشناسان پاکستان گفتند که این توافقنامه در کوتاه مدت ممکن است به احزاب حاکم سود برساند، اما امتیازدهی به گروه‌های تندروی مذهبی در دراز مدت مشکلات این کشور را بیشتر خواهد کرد. چندی قبل زمین سازی دیدار وزیر خارجه طالبان با رهبر سپاه صحابه که متهم به قتل هزاران شیعه پاکستانی است با انتقادات تندی در داخل و خارج پاکستان مواجه شده بود. منتقدان این اقدام را به عنوان همدستی و حمایت از قاتلان هزاران شیعه بیگناه در پاکستان عنوان کرده بودند. برای بحث بیشتر در این باره حسین علیزاده کارشناس مسائل سیاسی و امور بین الملل از لندن با ما همراه هستند. سلام، وقت شما بخیر.
خسته نباشید. عرض ادب جناب علیزاده. جناب علیزاده، چرا حکومت پاکستان گروهی را که قبلا تروریستی میدونسته اکنون برخلاف آن عمل کرده و با آن توافق کرده است؟ بفرمایید. ببینید، این جریان افراطی در دولت آقای عمران خان عنوان یک نهاد تروریستی تلقی شده بود، چون که روی کرده به شدت ضد دولت آقای عمران خان رو داشت. خب دولت آقای عمران خان ساقط شده، خود آقای عمران خان تحت فشارهای سیاسی قرار گرفته، دولت جدیدی هم که به قدرت رسیده در واقع قدرت کنترل کردن این جریان واپسگلای سلفی رو نداره. به عبارت دیگه میخوام بگم که آماری که دولت طالبان ارائه داده گفته است که با به قدرت رسیدن طالبان در افغانستان میزان اقدامات تروریستی در این کشور 51% افزایش پیدا کرده. این یعنی چی؟ یعنی اینکه تا زمانی که گروه های تروریستی پایگاهی در خاک افغانستان نداشتند، فقط در خود پاکستان فعالیت میکردند، خب زیر ضرب دولت قرار میگرفتند و سریعا میتونستن اینها رو کنترل کنن. اما الان میتونن عملیات تروریستی انجام بدن، به خاک افغانستان کوچ کنند و تحت تعقیب قرار نگیرند. الان به نظر میرسه که با شرایطی که دولت جدید به قدرت رسیده، زمینی که گرایشش با دولت عمران خان کاملا متفاوت هست، از در مصالحه با این جریان های تروریستی برآمدن که اینها رو به گونه ای متقاعد بکنن که دولت سویه سیاسی علیه اونها نداره و بلکه اینها رو بتوانه به نوعی قانع کنه که اینها از اقدامات تروریستی خودشون صرف نظر کنن. بله، آیا این اقدام حکومت پاکستان امتیازدهی و نوعی حمایت از گروه‌های تروریستی نیست؟ بفرمایید. ببینید، صورت مسئله رو بایستی بزرگتر از این دید. نگاه کنید، الان دولت پاکستان در گمان خودش آمده با به یک نهاد تروریستی داره امتیاز میده تا بلکه اونها از این اقدامات دست بشوین. اما مسئله پاکستان فقط یک حزب، یک جریان سیاسی واپسگرای سلفی نیست، بلکه دهها جریانات موازی و مشابه همین جریان تحریک لبیک پاکستان وجود داره. یعنی به نوبه خودش دیگر جریانات سلفی اگر ببینن که دولت آمده و یک سازمانی مانند تحریک لبیک را از فهرست‌های تروریستی بیرون آورده، طبیعتاً دستشون باز خواهد بود برای اینکه تبلیغات داشته باشن، فعالیت‌های حضور اجتماعی داشته. خب این انگیزه‌ای برای دیگر جریانات تروریستی می‌شود. به عبارت دیگه، شاید دولت پاکستان اینطور تلقی کرده که از مسکن استفاده بکنه، در حالی که این مسکن در علاج واقعه نمی کنه، بلکه می توانه دامن بزنه به حضور جریانات تروریستی. اونها هم بخوان عیناً روش همین تحریک لبیک پاکستان رو پیش بگیرن، بعدا انتظار داشته باشن از فهرست های تروریستی خارج بشوند و بعدا بخوان از دولت امتیاز بگیرن و در نهایت وقتی می توانن حضور اجتماعی سیاسی داشته باشن، در انتخابات شرکت کنن، عضو پارلمان بشن. و تصور کنید که یک جریان فکری با این عقبه سلفیگری خودشون اگه عضویت در نهادهای قانونگذاری پیدا بکنن، چه خطرهای بزرگی رو برای دولت پاکستان پیش خواهد آورد. در کلیت باید گفتش که این اقدام در واقع مصلحت جویانه اما کوتاه بینانه است و دراز مدت رو دولت پاکستان در این مسیر نگاه نکرده است. تشکر میکنم از شما آقای علیزاده. حسین علیزاده، کارشناس مسائل سیاسی و امور بین الملل از لندن با ما همراه بودند. مروری دوباره به سرخط خبرها. عزاداری شیعیان و عاشقان امام جواد علیه السلام در حرم کاظمین. بالا گرفتن واکنش ها به اظهارات محسن عراقی
در خصوص حوزه علمیه؟ دیدار اساتید و طلاب حوزه علمیه ابن فهد حلی شهر مقدس کربلا با آیت الله سید حسین شیرازی. آغاز فعالیت بعثه آیت الله العظمی شیرازی دامظله در مکه مکرمه. و توافق حکومت پاکستان با یک گروه تروریستی. به پایان این بخش خبری رسیدیم. ممنون که با ما همراه بودید. اللهم اجل لولیک الفرج. یا علی، خدا نگهدار.